استاد همین زنها در حقیقت به عقلند. بله، به عقل زنها در همین است که تو را 9 ماه در بطنش نگاه داشت، 2 سال شیر داد، 18 سال به مهر کلانت کرد. امروز که تحقیرش میکنی. مادر دوستای خدا هم یک مقاله دارن میگن می بخور مصحف بسوز و آتش اندر کعبه زن، ساکنی بتخانه باش و مردم آزاری مکن. 100 مسجد و 100 مدرسه آباد کنی، 100 بنده به زر خریده آزاد کنی، 100 روز روزه گیری و شب به نماز، زان به نبود که یک دل شاد کنی. یک دل شاد کردن خیلی ثوابی بزرگ داره. عزیزای خدا میگن دل به دست آر که حج اکبر است، از هزاران کعبه یک دل بهتر است. کعبه بنیادی خلیلی آزر است، دل نظرگاهی جلیلی اکبر است. یعنی دل شاد کردن، یک انسان خرسند کردن خیلی ثوابی بزرگ داره. دوست آن باشد که گیرد دست دوست، در پریشان حالی و درماندگی.